خب از سوژه های جالبی که توی جاده ها معمولا بهشون برمیخوریم، یکیش مجددا نیسان آبیه که خیلی هم طرفدار داره. معمولا توی پستایی که میگذاریم بحثای سنگینی روش باز میشه و اینم یکی از اوناست که متاسفانه فاقد پلاکی. یعنی ما الان پشت یک نیسان آبی هستیم که توی جاده در حال حرکته و متاسفانه هیچ گونه پلاکی هم نداره. پشتش که هیچی نداره. حالا جلوی ماشین رو خدا میدونه که خب عملا زیادم کارآمد نیست اگر خدا نکرده اتفاقی بیفته و این ماشین در واقع از صحنه در واقع متواری بشه، دست هیچ کسی بهش نمیرسه و متاسفانه الان در حال رانندگی